گر می نخوری طعنه مزن مستان را، بنیاد مکن تو حیله و دستان را. تو غره بدان مشو که می می نخوری، صد لقمه خوری که می غلام است آن را. واه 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 واه. چیز دیگه. هرچند که رنگ و بوی زیباست مرا، بالا. چون لاله رخ و چو سرو بالاست مرا. معلوم نشد که در طربخانه خاک، نقاش ازل بهر چه آراست مرا. خیلی ممنون، خیلی متشکرم. چیز دیگر یعنی سماعت ثانی رباعیات خیام. इस वक्त ये बंदा नसीर और ये इसके मेज़बान हैं जनाब आक़ाए मुहंदिस नसीरी नश्तिफानी. ای چرخ فلک خرابی از کینه توست، بیدادگری شیوه دیرینه توست. ای خاک اگر سینه تو بشکافند، بس گوهر قیمتی که در سینه توست. با